دوستان عزیز درود. نشری نوبتی برنامه ترانسفر در عمل رو در پس منظر کارهای پررواج روزانه زمستانه ترانسفری منظورتان میگردانیم. سخنهای نخست البته که مربوط بازاریابی های دسته های خودی‌اند و بیایید نخست از استقلال چرفچنکو شروع میکنیم. پیوستن محمد جان رحیموف را به صف استقلال که براستی در صف روشن موسم قبلی از بهترین ها بود به قول با ندای وایمه‌انگیز بوم افشا کردند درست است. به قول رسانه ها شرطنامه کاری میان محمد جان و استقلال مهلت 2 ساله دارد. یک بازیگر دیگری نوی دوشنبگی های مدام قهرمان در روزانه زمستانه ترانسفری این مسرور غفورov است که بعد برآمد آخرینش در صف برقچی اکنون نیت قهرمان شوی در کشور دارد. بازگشت نوبتی بازیگر و استقلال به جوزف آکارا ربط دارد. بازیکن نیگریوی که از دیناموی مینسک خسته دیگر باره به استقلال آمد. اینجا میتوان گفت که در دسته با مرام پایش‌های چرفچنکو برآورده میشوند. با استقلال اگر عین حال بازیگران طبق خواسته های چرفچنکو یکی از پسی دیگر می آیند، در صف ریگارتاداز ناخوشایندترین رقیب برای چرفچنکو بهر تمرین دهی رفت. این هم طاهر مومینوف است که وقتی در روشن بودنش توانست در یک موسم 3 مرتبه استقلال را با چرفچنکو شکست دهد. در صف روشن باشد با آمدن دیمیتری چریچف تغییرات های کادری زیاد می شوند. طبق آوازه ها الکی بازیگر تاجیک تبار شینیک محمد سلطانوف پس از رفتن مربی دیمیتری چریچف قراردادش را با این دسته قطع کرد و احتمال می رود که این بازیگر به صف روشن کلوب بپیوندد. از ستاد مربیان دسته کلوب ارینا باشد الکی علی مسعود نظرزاده و رسلان عبدالمولانوف رفتند. رسلان عبدالمولانوف اگر به وطن بابایی رفت و فعالیتش را در دسته اسخاتا به حیث یاوری سرمربی ادامه میدهد، نظرزاده ایرانی باشد بعد 1000 بار تعیین شدنش به حیث سرمربی در کلوب ارینا و رسیدن به غلبه تاریخی با روشن در لیگ چمپیون ها، این مورد از وظیفه عمربادش هم که مدیر فنی بود محروم شد. او را اکنون با اجازتنامه پروی داشتگیش ضرور می آید که فیض‌قند نوی را پیدا کند و زندگی فوتبالی را در وطن ما از صحیفه نو آغاز کند. یکی از دسته‌های دیگری وابسته به پولداری به قول گرینی در فوتبال مملکت این بخش از ولایت ختلان است. گفته می شود که به صف دسته بخش آوازه‌دار بعد 13 سال سیاوش اسرارov برمیگردد. آخرین دسته این بازیگری سابقه دار تیم اسخاتا بود و از این پس سیاوش یک جایه با فتح‌الله به دسته محسن محمدیف و مرکز ولایت ختلان می رود. چون این پرقوت کنی ایحاد برای بخش البته ضرور است، ولی فکر نمی کنم که با بازیگران سابق و سال خورده استقلال می توان از برای جایزه ها با خود استقلال و دسته های زوره و مثال آن مبارزه برد. سخن اول و از همه اساسی اطراف ترانسفرهای خارجی البته که اطراف گزارش فوتبال باز از همسایه کشور به انگلیا می باشد. عبدالقادر خوسانوف نفری است که یک زمان به دوشنبه آمد و در جام کاف قهرمان هم نشد، ولی سپس طریق بنیادکار وطنی و چمپیونات بلاروسیا به فرانسه رفت و اکنون شاگرد خودی گواردیولای بزرگ است. این هم در حالی است که گروه بازیگران ما مثل سیل پرندگان موسمی تنها مهاجرتی رفت و برگشت به چمپیونات ازبکستان دارند و خلاص. خلاص که بعد اینقدر سر و صدا و آوازه های عالمگیر بازیگر 20 ساله منتخب ازبکستان عبدالقادر خوسانوف رسما بازیگر دسته آوازه‌دار منسیتی اعلان گردید. نفری معروف با لقب تانک در لنس فرانسه با شهری‌ها شرطنامه مهلتش تا سال 29 امضا نموده از برای این ازبک جوان شیخان 50 میلیون یورو یا دقیق‌ترش 40 جمعی 10 میلیون یورو یعنی 10 میلیون دیگر در شکل لاوپولی ها از خزینه بیرون آوردند. خوسانوف در صف منسیتی سالانه 3.5 میلیون یورو معاش میگیرد. هنوز از ماه دکبر سال گذشته نسبت دفاعگر مرکزی 20 ساله لنز بر دسته‌های چون PSG، توتنهم، نیوکاسل یونایتد و ریال مادرید چشم علاق کرده بودند، ولی چطوری دیدیم در این رقابت منسیتی زور برآمد. خوسانوف خود با خوشنودی از گزارش به منسیتی صدا بلند نموده دقیقاً اشاره کرد که آموزش نزد بزرگترین مربی دنیا یا خود گواردیولا برایش شرفی بزرگ است. در آمد گپ
این هم اولین خریداری زمستانه برای دسته پپ گردید. طبق آمار موجوده تانک ازبکی در صفی لنز 2972 دقیقه در میدان گذرانیده، 1 گل و 1 ارسال گلی با 10 کارت زرد و 1 کارت سرخ دیگر با آمار گرفت. ولی مهمتر از همه اون اندازه کاری فایده‌ناکی که خوسانوف در میدان‌های سبز ملکی فرانسویان انجام داد، تحلیلگران منسیتی را وادار نمود که از برایش 50 میلیون یورو مصرف نمایند. تیم لنز باشد بعد آوردن این بازیگر از انرژتیک بگوی بلاروسیا در تابستان سال 23 بر عوض 100,000 یورو در این سوداکاری بیش از 48 میلیون یورو درآمد به دست آورد و ارزش خود بازیگر 400 مراتب افزون شد. خودی فرانسوی ها باشند عبدالقادر را در چمپیونات جهان میان 20 ساله ها زیر نشان گرفتند، جایی که منتخب ازبکستان به مرحله پلی آف برآمد و از اسرائیل شکست خورده بود. همین طریق بازیگر منتخب کشوری برایمان دوست و برادر با رفتنش به منسیتی و گرفتن رقم ماریو بالاتلی چون اولین فوتبال باز از آسیای مرکزی در پریمیر لیگ انگلیا نام خود را الکی در تاریخ گذاشت و در ادامه نیز امیدواریم که چنین صحیفه های زرین تاریخی باز هم بیشتر و بیشتر می شوند. دسته گواردیولا باشد با آوردن خوسانوف ازبکستانی اکتفا نکرد و یک بازیگر دیگر از کشور پنتاکامپیون ها آورد. این هم دفاعگر 19 ساله باشگاه پالمیراس ویتور ریس می باشد که بر عوض 35 میلیون پوند استرلینگ شامل ورزشگاه اتحاد شد. با این دفاعگر جوان برزیلی نیز شرطنامه 4 ساله بسته شده. شهریان با همین فکری آینده سازی میکنند. با آمدن چنین نفرانی با استعداد جوان برای مستحکم کردن خط دفاعی منسیتی دیگر با ناز و اشتباه کایل واکر و جرأت‌های تیز دیگران هم زیاد طاقت کردن ضرور نمی آید. سومین خریداری زمستانه منسیتی باشد این آوردن حمله‌ور مصری اینتراخت فرانکفورت عمر مرموش به ورزشگاه اتحاد بر عوض 75 میلیون یورو می باشد. حمله‌ور 25 ساله مصری با قرارداد 4.5 ساله به منسیتی آمد و این معنای آن را دارد که بازیگری مصری تا تابستان سال 29 در دسته منچستری باقی میماند. موسم جاری در چمپیونات آلمان عمر مرموش 17 بازی انجام داده 15 گل و 9 پرتافت گل‌آور در نامش دارد و اینچنین در لیگ اروپا 6 بازی 4 گل و 2 پرتافت گلی دارد. هرچند که هلند شرطنامه 9 ساله با دسته پپ هم داشته باشد، پس از آمدن همشهری گلزن صلاح البته که دلی بازیگر نروژی از پیشتر دیده تیزتر کار میکند، زیرا در دل حالت نبرآمدن از عهده کار نروژی در او جایش را در نیمکت‌های احتیاطی پیدا میکند. در برابر شهری ها در انگلیا همچنین ویلان ها نیز در بازار زمستانی فعالند. بعد آوردن مالن به دست اشری برمینگهم اکنون برای اونای امری دفاعگر لیوانت اندرس گارسیا بر عوض 7 میلیون یورو خریداری کرده شد. اوید مولت شرطنامه کاری با بازیگر 21 ساله هیچ گپی زیادتی گفتن نمی شود، ولی معلوم است که گارسیا در 23 بازی مؤلف 3 گل و 3 ارسال گلی شده است. همزمان وستهم یونایتد ماکسول کارنرو تا آخر موسم به اجاره به جنوا روان کرد. بازیگر کناری 28 ساله نیمه دوم موسم را در سری آ گذرانیده، نیمه اولی موسم را باشد در ساوثگمپتون پس سر کرده بود و بعد گذراندن تنها 2 بازی معلوم شد که برای یکی از تیم‌های آخرین جدول پریمیر لیگ انگلیا او هیچ فایده آوردن نمیتواند. از این رو بهترش زیانی هم نرساند که در از دسته بیرونش کردند. خود ساوثگمپتون باشد نیم نهاییگر منتخب دانیا آلبرت گرامبک را از تیم رنی فرانسوی بر عوض 15.5 میلیون یورو شامل تیم کرد. عین حال بازیگر دانیوی طریق اجاره به نیم چمپیونات انگلیا آمد، ولی اگر کارها به قول توغری گیرند پس او را بعداً میتوان بر عوض بیش از 15 میلیون یورو خریداری نمود. گرامبک این موسم در لیگ یکم 16 بازی گذرانیده، سر از تابستان سال 24 که به این دسته آمد 2 گل هم دارد. گپی آخرین بازاری در وطن فوتبال آن است که باشگاه انگلیسی برنتفورد در وبسایت رسمی خود اعلان نمود که آنها با حمله‌گر دانیوی خویش میکل دامسگارد شرطنامه را تمدید کردند. حمله‌ور با دسته شرطنامه نوی مولتش تا سال 2030 امضا کرد. موسم جاری میکل دامسگارد 24 ساله در پریمیر لیگ انگلیا 22 بازی انجام داده 2 گل و 7 پرتافت گل‌آور در نامش دارد. خلاصه توماس فرانک از آن شاد است که شماره همشهریانش در صف زنبورها هیچ کم نمی شوند.
این بود پایان برنامه ترانسفر در عمل. تنسیت و پولدار باشید.